رانی داریم به نام گدالی از خانواده رحیم آباد. خانوادهش هرچی بچه میشد میمردند، بالاخره یا کمخونی یا تکیدگی یا فقر، هرچی بود ایرا از بین میبرد. بالاخره این مرد و زن آمدن خواهش تمنا کردن، گفتن که بابا ما یک بار دیگه نذر بکنیم، این دفعه دیگه نذر بکنیم، اگر بچه‌ای داد خدا به ما، دختر شد بذاریم بمانی، اگه پسر شد میذاریم گدالی، گدای علی میکنیم. چی کسی رفته تو خانه علی ناامید برگشته؟ گفتم باشه. نوما شد، نوروز و اینا، زن خبر داد که بابا وقت من رسیده. بعدم بچه به دنیا آمد گدالی رو یک مدتی نگاه داشتن. گدالی سوء تغذیه داشت، لاغر بود، تکیده بود، مردنی بود. تا 17 سال این بچه رو نگه داشت. همسایگی این آدم از بدی تقدیر یک خرد فئودالی بود زندگی میکرد اونجا. اون آمد میرفت از تهران درس میخوند و بر میگشت و خیلی هم قشنگ و خوشتراش و جالب. گدالی در میان بازی میکرد و حیات خونش، باباش گاهگاهی نگاهش میکرد، دلش میگرفت. خواهد میگفت که گدالی با تقدیر نمیشه جنگید، کاش تو رو هم نمیداشتم. دوباره اون پسری میرفت شکار میگرفت، از شکار پخش میکرد برای میان مردم. گدالی اونجا بود با خاک بازی میکرد. 16-17 سالش هم بود. یک دفعه این مرد زد رفت برای جنگل و از جنگل برگشت و دید اون پسر دوباره شادمان برگشته به خانه. گدالی دوباره زوم زده بهش، این به هم ریخت. درد دل این آدم رو با گدالی رو براتون میخونم. آی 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 چی وسیمو داماد بشای جابای افسرده بود نالا بشای دابای جنگل سیاه و سرده می آهدی بین پردرده آی برای گدالی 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 ورس بشیم گدالی چندی لسی تو کن بخور مگه باسسی چی سلامال آفریدون بدی تو چند چی برازه دومام ترجی کچتره نم فکته چندی درازه اون گردن کندو جلنگه چی گردن عین سیاتال اون شگوتن تو سهدار تر شگوتن تو سخال گدالی ورس بشی موتی و لاغر پاره بمیرم تی او در بوان اجاره بمیرم هرچی دارم
هرچی کارم گرم تارم سرد تارم مال ارباب این میدد گدلی سیربون عزیز ولایت گدلی پیربون دری ولایت گدلی هرچی تویل من بزم نفس نفس نمره نتر آفتاب نتابش گدلی فرس بشی موتی ولار پا بمیرم تی او در بوم عجار بمیرم بیشیم هرگز و نگردیم گدلی چرا بگردیم گدلی اگرم یه روز بگردیم خوب بگردیم گدلی و بگردیم گدلی زور بازو جان سال میده سو میده شما گدلی الان بیشیم مطیور پاره میمیرم تی او در بوم عجاره بمیرم